به نام خدا. دوستان سلام، به کانال نانسی خوش اومدید. خوشحالم که باز با یه آموزش جذاب همراه شما هستم. همینطور که میبینید آموزش امروزمون آموزش بافت لباس سرهمی مدل ستاره طرح خرسی که به درخواست بسیاری از شما دوستان بود. ما توی کانال 2 آموزش از لباس ستاره مدل ساده رو داریم و این مدل سوم از بافت سرهمی ستاره هست که طرح خرسیه. بافتش هم خیلی راحته، تا دوستان مبتدی هم میتونن با ما همراه باشن و به راحتی این لباس رو ببافن. با کانوای آلیز بیبی بافتم 1 کلاف و نصفی برای بافت این لباس که یک سایز 3 ماهه هست. من 1 کلاف و نصفی کانوا استفاده کردم و با قلاب شماره 3 هم بافتم. اگر که عین بافت سوالی داشتیم، با مشکلی مواجه شدیم، برام کامنت بذاریم، با کمال میل پاسخگوی شما هستم. ممنون میشم برای حمایت از کانال و برای اینکه آموزش ها بیشتر دیده بشه. آموزش ها رو لایک کنید و برای دوستانتون هم ارسالش کنید. ممنونم که همراه هم هستین و حمایتم میکنید. حرف خاصی نیست، بریم سراغ آموزش. خب گفتن که از کانوای آلیز بیبی دارم استفاده میکنم و قلاب شماره 3. برای شروع کارمون اول نخو محکم میکنم به روی قلاب و 6 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 4 5 و 6. زنجیره انتهایی را به زنجیره ابتدای بافتم بست میزنم. ببینید این 6 تا زنجیره الان یه حلقه به من داده. برای ادامه کار 3 تا زنجیره میزنن که 1 پایه بلند حساب میشه و کنارش 3 تا پایه بلند میبافن. 1 2 3. با اون 3 تا زنجیره ابتدای کار الان من 4 تا پایه بلند دارم. برای ادامه 2 تا زنجیره میزنم و باز توی حلقه 4 تا پایه بلند میبافم. به این شکل. باز 2 تا زنجیره میزنم و این کار رو تکرار میکنم. یعنی باز 4 تا پایه بلند میبافم و این هم پایه 4 به این شکل. ببینید خب ستاره ما 5 تا پر داره. من 3 تا از پرهاشو بافتم، 2 پر دیگه شو ببافیم که 5 پر ستاره ما کامل بشه. به این شکل ببینید 1 2 3 4 و 5 تا پر ستاره ما کامل شد. حالا بین هر قسمت ما یک فاصله به عنوان 2 تا زنجیره به عنوان فاصله داریم. توی این قسمت باید فاصله آخر هم کامل بشه. اینجا به جای اینکه من 2 تا زنجیره بزنم و روی پایه ابتدایی بست بزنم، میام یک پایه متوسط میزنم. نخو میندازم پشت قلاب و روی پایه اول 1 2 3 و روی سومین زنجیره از پایه اول یک پایه متوسط میبافم. ببینید این هم فاصله 5 به این شکل. خب برای شروع رج دوم ما باید توی این فاصله ها یک بافت وی شکل ببافیم. قسمت اول بافت وی شکل ما به این شکل است. ببینید بافت وی شکل ما تشکیل شده از 1 پایه بلند، 2 تا زنجیره و 1 پایه بلند، ولی قسمت ابتدایی به این شکل می بافیم. 3 تا زنجیره میزنم به عنوان 1 پایه بلند و 2 تا زنجیره به عنوان فاصله. نخو میندازم پشت قلاب و همین قسمت همین فاصله اول 1 پایه بلند می بافم. وی شکل قسمت اول به این شکل بافته میشه. حالا ببینید این قسمت برای ادامه کار ما 4 تا پایه بلند داریم. روی سر هر کدوم از پایه ها 1 پایه بلند می بافیم. پایه اول
این پایه دوم ببینید گندمی بالای بافت رو میگیرم. پایه سوم و این هم پایه چهارم. خب روی سر این 4 تا پایه هر کدوم یک پایه بلند بافتم. الان رسیدم باز به این فاصله. توی این فاصله باید بافت وی شکل ببافم. میام یک پایه بلند میزنم، 2 تا زنجیره و یک پایه بلند دیگه به این شکل. باز این قسمت کار تکرار میشه. روی سر هر کدوم از پایه ها پایه بلند میبافم، چهار و باز رسیدم به این فاصله. توی این فاصله باز بافت وی شکل میبافم. یک پایه بلند، 2 تا زنجیره و یک پایه بلند به این شکل. خب من 2 پرش رو کامل کردم. 3 پر دیگه هم به همین شکلی که گفتم کامل کنیم تا برسیم به انتها. تا انتها بافتم. به انتها که رسیدم توی این قسمت الان باید روی سومین زنجیره از پایه اول بست بزنم. 1 2 و 3 به این شکل. خب برای شروع رج بعدی باز باید از این فاصله یعنی وسط این بافت وی شکل ما رج بعدی رو شروع کنیم. این قسمت ابتدا یک بست میزنم، نخ و انتقال میدم به وسط بافت وی شکلمون و الان بافت وی شکل برای ابتدای کار گفتم ابتدا 3 تا زنجیره به عنوان یک پایه بلند، 2 تا زنجیره به عنوان فاصله و یک پایه بلند کنارش میبافم به این شکل. خب الان این قسمت 6 تا پایه داریم. باید روی سر 6 تا پایه هر کدوم یک پایه بلند ببافیم. توی هر رج 2 تا به پایه های ما برای هر قسمت اضافه میشه. رج قبل 4 تا پایه داشتیم، توی این رج شده 6 تا پایه. خب الان رسیدیم به این فاصله. توی این فاصله بافت وی شکل رو میبافیم. یک پایه بلند، 2 تا زنجیره و یک پایه بلند به این شکل. ببینید بافت وی شکل ما 2 تا پایه داره. یکی از این پایه ها میفته برای این قسمت و یکی از این پایه ها میفته برای این قسمت. این قسمت هم به همین شکل بافت وی شکلی که میزنیم 2 تا پایه داره. یک پایش میفته برای این قسمت و یک پایش میفته برای این قسمت. به همین خاطر که توی هر قسمت توی هر رج 2 تا به تعداد پایه های ما اضافه میشه. خب حالا این بافتو به این شکلی که بافتم میبافیم. روی سر پایه ها پایه میزنیم و توی این قسمت ها توی این فاصله ها بافت وی شکل رو میبافیم تا برسیم به انتها. خب من بافت رو ادامه دادم، رسیدم به انتهای بافت. به انتها که رسیدم باز کار تکرار میشه. توی این قسمت روی سومین زنجیره از پایه اول بست میزنم و دوباره بافت رو تکرار میکنیم. این قسمت بافت رو انتقال میدم به وسط بافت وی شکلمون. این قسمت 3 تا زنجیره به عنوان پایه بلند، 2 تا زنجیره به عنوان فاصله و یک پایه بلند کنارش. خب این قسمت بافت وی شکل ابتدای کار گفتم به این شکل میبافیم و روی سر پایه ها پایه بلند میبافیم. توی این قسمت ها توی این گوشه ها بافت وی شکل میبافیم و این بافت رو اینقدر ادامه بدیم تا به پهنای مورد نظرمون برسیم. حالا من برای شما میگم که پهنای ما برای هر سایزی باید چقدر این موتیف پنزلی ما پهنا داشته باشه. ببینید من بافت رو ادامه دادم تا این موتیف پنزلی ما بافتش کامل شد. خب پهنای این موتیف پنزلی برای من
پهناش تقریباً 25 سانتی متر هست. خب من گفتم برای بچه 3 ماهه دارم میبافم. اگر که خواستین لباس تو تن بچه یه خورده گشادتر و راحت‌تر باشه، به این پهنا شما 2 سانتی متر دیگه اضافه میکنید، یعنی 2 رجه دیگه این بافت رو ادامه میدین که پهنای این موتیف شما بیشتر باشه. حالا اگر خواستین برای 6 ماهه ببافین، به هر سایز بزرگتر رو که شما میخواین ببافین، اون سایز و اندازه‌ای که شما دارین 5 سانتی متر بهش اضافه میکنید. مثلا من برای 3 ماهه 25 سانتی متر پهناشو بافتم، 5 تا بهش اضافه میکنم و برای 6 ماهه این پهنا باید برای من 30 سانتی متر باشه. خب اگر خواستین یه سایز بزرگتر، مثلا برای 9 ماهه تا 1 سالگی ببافین، باز 5 سانتی متر دیگه بهش اضافه میکنید. 35 سانتی متر باید پهنایش این موتیف شما باشه. به این شکل شما میتونید برای سایزهای مختلف هم ببافید. خب الان من یک موتیف دارم که 5 ضلع داره. 1 2 3 4 5. شما باید 2 تا از این موتیف 5 ضلعی رو ببافین. خب 2 تا شبیه هم و یک اندازه، به این شکل که یکی میافته برای قسمت پشت لباس و یکی برای قسمت روی لباس. 2 تا از این پرها که روبروی هم قرار گرفته میافته برای آستین و 2 تا از این قسمت ها برای شلوار لباس و یکی از اینها برای کلاه. ما قسمت کلاه برای پشت کلاه رو میبافیم، اما برای قسمت جلو این قسمت کلاه خالی میمونه و به عنوان یقه لباس حساب میشه. حالا ما باید قسمت پشت رو، من قسمت شلوار رو باید به صورت کامل ببافم، قسمت 2 تا آستین رو به صورت کامل میبافم و قسمت کلاه هم باید ببافم. خب برای قسمت جلو، قسمت شلوار لباس فقط کامل میبافیم، قسمت آستین رو یکی از آستین ها میبافیم و قسمت کلاه رو گفتم خالی میمونه. حالا ما ابتدا قسمت پشت رو کاملش میکنیم. برای ابتدا من میخوام شلوار رو کاملش کنم، بنابراین 2 تا از این قسمت ها رو برای شلوار میخوام ببافم. ابتدا توی این گوشه، توی این قسمت، این گوشه نخ و بست میزنم. ابتدا گوشه به گوشه من میخوام برای شلوار ببافم. نخ و این قسمت بست میزنم، نخ و بست زدم، توی این گوشه 3 تا زنجیره میزنم و توی این قسمت روی سر هر کدوم از پایه ها یک پایه بلند میبافم. پایه های ما ببینید از این گندمی بالای بافت هست، به این شکل تا انتها. این تعداد پایه رو ما به صورت پایه بلند میبافیم تا برسیم به گوشه بعدی. این پایه ها رو میبافیم تا برسیم به این گوشه. ببینید من این قسمت نخ و بست زدم و گوشه به گوشه این پایه بلندا رو بافتم تا این گوشه. به این قسمت که رسیدم 3 تا زنجیره میزنم، 1 2 و 3. بافت رو برمیگردونم و یک رجه دیگه همون تعداد پایه‌ای رو که دارم به صورت پایه بلند میبافم. به این شکل روی سر پایه ها پایه بلند میزنم تا برسم به این گوشه. خب تا انتها بافتم. الان من این تعداد پایه‌ای رو که داشتم 2 رجه بافتم. برای شروع رجه سوم این قسمت 3 تا زنجیره میزنم و باز بافت رو برمیگردونم. خب این 3 تا زنجیره که پایه اول حساب میشه، روی پایه اول قرار داره. الان این 2 تا پایه بعدی رو با هم دیگه یکی میکنم. ببینید پایه رو میگیرم و به صورت پایه بلند نیمه میبافم. باز پایه بعدی این گندمی بالای بافت رو میگیرم و باز به صورت پایه بلند نیمه، یعنی یک مرحله از پایه بلند رو میبافم و الان این 2 تا پایه رو با هم دیگه یکی میکنن. ببینید این 2 تا پایه تبدیل شد به یک پایه. حالا این قسمت ما تعداد پایه‌ای رو که داریم میبافیم، روی سر هر کدوم از پایه ها پایه بلند میزنم و این کار رو ادامه میدم تا برسم به انتها، تا این 3 تا پایه انتهایی. خب به این قسمت انتها که رسیدیم، این 2 تا پایه رو با هم دیگه یکی میکنیم، یعنی پایه اول رو
میگیرم و به صورت پایه بلند نیمه یک مرحلهش رو میبافم و باز پایه بعدی هم به همین شکل پایه بلند یک مرحلهش رو میبافم و الان با هم دیگه یکی میکنم و این پایه آخر رو میبافم به این شکل. یک پایه از ابتدا کم شد و یک پایه از انتها. خب برای شروع رج بعد 3 تا زنجیره میزنم، بافت رو برمیگردونم. توی این رج ما هیچ پایه‌ای کم نمی کنیم، یعنی همین تعداد پایه‌ای رو که ما داریم به صورت ثابت میبافیم. ببینید این گندمی بالای بافت رو میگیریم و به صورت پایه بلند میبافیم. باز پایه بعدی. توی این رج ما هیچ پایه‌ای رو کم نمی کنیم و به صورت ثابت همین تعداد پایه‌ای رو که داریم تا انتها میبافیم. پایه ها را تا انتها بافتم. برای شروع رج بعدی 3 تا زنجیره میزنم و بافت رو دوباره برمیگردونم. توی این رج باز این 2 تا پایه رو با هم دیگه یکی میکنیم. به این شکل میبافیم و این 2 تا پایه رو با هم دیگه یکی میکنیم. توی این قسمت پایه ها رو میبافیم تا برسیم به انتها باز این 2 تا پایه رو با هم یکی میکنیم و بعد پایه آخر رو میبافیم و به این شکل رج بعدی باز از تعداد پایه ها کم نمیشه. برای قسمت شلوار ما یک رج رو از تعداد پایه ها کم میکنیم و یک رج رو همون تعداد پایه رو که داریم به صورت ثابت میبافیم برای قسمت شلوار. خب شما این بافت رو ادامه بدید. توی یک رج از تعداد پایه ها کم کنید و توی یک رج پایه ها رو به صورت کامل ببافید تا اینکه از تعداد پایه ها کم بشه تا برسیم به اندازه دور مچ. خب به اندازه 7 سانتی متر این قسمت برای ما باقی بمونه. شما این بافت رو ادامه بدین تا برسیم به اینکه بافت ما بشه 7 سانتی متر. من بافت رو ادامه دادم. یک رج رو از تعداد پایه ها کم کردم و یک رج پایه ها رو به صورت کامل بافتم و این کار رو اینقدر ادامه دادم تا رسیدم به این قسمت به 7 سانتی متر. این 7 سانتی متر به اندازه 1/2 دور مچ هست، چون ما 2 تیکه داریم. وقتی 2 تا تیکه کنار هم دیگه قرار میگیره و اندازه دور مچ رو تشکیل میده. خب الان به اندازه 7 سانتی متر 1/2 دور مچ پا هست. حالا بلندی شلوار ما برای سایز 3 ماهه 17 سانتی متر هست. ببینید بلندی شلوار هم بافته شده و این قسمت پهنای این قسمت 7 سانتی متر شده. خب 7 سانتی متر. حالا اگر شما به اندازه دور مچ رسیدیم و بلندی برای شما بافته نشده، توی این قسمت بدون کم کردن این قسمت پایه ها بافت و چند رج ادامه میدیم تا بلندی شلوار بافته بشه. خب 2 تا قسمت شلوار، 2 تا پاچه های شلوار رو ما به یک شکل میبافیم. من به این شکل 2 تا پاچه های شلوار رو بافتم. الان رسیدم به قسمت آستین. ببینید قسمت آستین یکم از قسمت شلوار باید کوتاه‌تر باشه، آستین لباس. بنابراین گوشه به گوشه من این قسمت گوشه نخ و بست زدم روی سر پایه ها، همون تعداد پایه‌ای رو که دارم بافتم، رسیدم به این گوشه و یک رج دیگه بافتم که برای من هر قسمت این پرهای ستاره 28 تا پایه هست. بنابراین برای قسمت شلوار هم این قسمت 28 تا پایه من ابتدای کار بافتم و الان برای قسمت آستین هم 28 تا پایه هست. خب این 28 تا پایه رو من 2 رج به صورت کامل و ثابت بافتم. خب پایه ها رو بافتم. حالا از رج سوم شروع می کنم به کم کردم. قسمت آستین هم شبیه قسمت پاچه شلوار از تعداد پایه ها کم می کنیم، اما یه نکته کوچولو داره که الان برای شما میگم. گفتن که قسمت آستین باید از قسمت پاچه شلوار کوتاه‌تر باشه. بنابراین من از رج سوم 2 رج و پایه ها به صورت ثابت بافتم. از رج سوم الان دارم از تعداد پایه ها کم میکنم. ببینید این 2 تا پایه رو به صورت پایه بلند نیمه میبافم و با هم دیگه یکی میکنم. توی این قسمت پایه ها رو میبافم تا باز برسیم به این قسمت انتهایی. به انتها که رسیدم توی این قسمت این 2 تا پایه رو با هم دیگه یکی میکنم. به این شکل پایه بلندم و یک مرحلهش میبافم. پایه بعدی هم به همین شکل
و 2 تا پایه با هم یکی میشه و این پایه آخر رو میبافم به این شکل. خب از تعداد پایه ها یکی از ابتدا و یکی از انتها کم شد. حالا توجه کنید اینجا 3 تا زنجیره میزنم و بافت رو برمیگردونم. برای قسمت آستین ما توی هر رج از تعداد پایه ها کم میکنیم. ببینید این 2 تا پایه ای هست که توی رج قبلی با هم یکی شده. ببینید گندمی بالای بافت رو میگیرم به این شکل و پایه بلند رو به صورت نیمه میبافم و الان پایه بعدی هم پایه بلند رو به صورت نیمه میبافم و با هم دیگه یکی میکنم. توی این قسمت پایه ها رو میبافیم، این قسمت پایه ها رو میبافیم تا برسیم به انتها. قسمت انتها 2 تا پایه با هم دیگه یکی میشه. ببینید این قسمت انتها باز این پایه رو ابتدا پایه بلند رو یک مرحلهش میبافم و بعد این پایه بعدی هم به صورت پایه بلند نیمه میبافم و با هم دیگه یکی میکنم و پایه آخر رو میبافم. خب توی این رج هم یک پایه از ابتدا یک پایه از انتها کم شد و این کار رو تکرار میکنیم. 3 تا زنجیره میزنم 2 و 3 بافت رو برمیگردونم. باز این 2 تا پایه رو با هم دیگه یکی میکنم به این شکل. توی قسمت آستین توی هر رج از تعداد پایه ها کم میشه و این بافت رو ادامه میدیم تا برسیم به بلندی آستین و همچنین 1/2 دور مچ. 2 تا آستین رو به این شکل میبافم، هم این آستین و هم این آستین. ببینید من قسمت شلوار 2 تا پاچه های شلوار رو کامل بافتم. توی قسمت آستین ها هم این 2 تا آستین رو به این روشی که توضیح دادم میبافم که بلندی آستین بافته بشه و همچنین برسیم به اندازه دور مچ. ببینید این قسمت برای انتهای شلوار برای من به اندازه دور مچ که رسیدم 12 تا پایه برای من باقی مونده. توی قسمت آستین هم باید به تعداد اون 12 تا پایه برسیم. خب بلندی آستین رو بافتن، گفتم توی هر رج توی قسمت آستین از تعداد پایه ها کم میکنیم. الان بلندی آستین برای من تقریبا 14 سانتی متر هست. هر سایز بزرگتر شما 2 سانتی متر به بلندی آستین و 2 سانتی متر به بلندی شلوارتون اضافه می کنید. خب من 2 تا آستین ها رو بافتم، 2 تا قسمت شلوار هم بافتم. الان میرسیم به قسمت کلاه. برای این قسمت کلاه لباسمون هر تعداد پایه‌ای رو توی قسمت کلاه دارین که برای من 28 تا پایه هست. من این 28 تا پایه رو به بلندی 15 سانتی متر بافتم. ببینید این 28 تا پایه رو که من برای قسمت کلاه بافتم بلندیش به اندازه تقریبا 15 سانتی متر بلندی کلاه رو بافتم. بلندی کلاه رو که بافتم این قسمت انتهای کلاه روی همدیگه میذاریم و این قسمت بست میزنیم. ببینید یک پایه از این قسمت و یک پایه از قسمت روبرو و بست میزنیم. الان پایه های بعدی، پایه های روبرو رو به این شکل میگیریم و بست میزنیم. باز پایه بعدی به این شکل میگیریم و بست میزنیم تا انتها. این بالای کلاه رو به این شکلی که میبینید بست میزنیم تا انتها. ببینید این بالای کلاه من بست زدم به این شکل. نخ اضافی رو کات میکنم. این قسمت بالای کلاه به این شکل میاد به روی کلاه به این شکل. حالا برای اینکه هلال دور صورت رو ما ببافیم به این گوشه ما نخ و بست میزنیم و دور تا دور رو ابتدا یک رج پایه کوتاه میبافیم. یعنی از این گوشه تا این گوشه ما به صورت پایه کوتاه میبافیم.
خب من نخ و بست زدم به این گوشه پایین کلاه و به صورت پایه کوتاه می بافم. ببینید توی هر قسمت از این پایه ها من 2 تا پایه کوتاه می بافم. باز خونه بعدی به صورت پایه کوتاه می بافم. خب من یک رجو دور تا دور، ببینید این قسمت ها تا این قسمت به صورت پایه کوتاه می بافم تا این گوشه. خب من یک رجو پایه کوتاه بافتم. الان توی این قسمت 3 تا زنجیره میزنم و بافتو برمیگردونم. من میخوام با پایه کوتاه این حلقه دور صورت رو ببافم. شما میتونید به صورت پایه بلند ببافین، به صورت پایه کوتاه ببافین یا به صورت کش باف و اونقدر این بافت رو به صورت رفت و برگشت ادامه میدیم که دور صورت بافته بشه. خب من گفتم که با پایه بلند میبافم. چند رجو، ببینید چند رجو دور تا دور کلاه به صورت پایه بلند میبافن که این قسمت دور صورت بافته بشه. خب ببینید من کلاه رو بافتم. این قسمت دور صورت رو من بافتم. چند رجو من به صورت پایه بلند بافتم تا اینکه این قسمت دور صورت بافته شد. خب این تیکه من قسمت کلاه رو بافتم، قسمت 2 تا آستین ها رو بافتم و همچنین قسمت شلوار لباس رو بافتم. این برای قسمت پشت هست. خب برای تیکه جلو، ببینید برای تیکه جلو من یکی از آستین ها رو بافتم و قسمت شلوار رو کاملش کردم. قسمت کلاه این قسمت خالی میمونه که به عنوان یقه لباس هست و این قسمت چون این قسمت باید باز باشه من آستین این قسمت رو میخوام جدا ببافم. ببینید من آستین این قسمت رو جدا بافتم که بست میخوره. حالا برای بافتن آستین این قسمت به چه شکل ما اینو میبافیم؟ تقریبا تمام تیکه ها کامل هست و الان میخوایم این تیکه آستین رو ببافیم. حالا ما این قسمت که میخوایم آستین رو ببافیم اون تعداد پایه ای رو که داریم که گفتم برای من 28 تا پایه هست، ما باید به اندازه این 28 تا پایه زنجیره بزنیم. خب 28 تا زنجیره، هر تعداد پایه ای رو که داشتین زنجیره میزنید به اضافه 1، یعنی 1 زنجیره اضافه میزنید. خب برای من 28 تا پایه هست، من 28 تا زنجیره به اضافه 1 29 تا زنجیره میزنم. خب من 29 تا زنجیره زدم. رج اول به صورت پایه کوتاه میبافیم. حالا ببینید این زنجیره 29 هم روی قلاب هست و بافته نمیشه. از همین زنجیره اول به صورت پایه کوتاه میبافم. این 29 تا زنجیره رو که ما زدیم باید 28 تا پایه کوتاه داشته باشیم. خب تا انتها یک رج به صورت پایه کوتاه میبافم. پایه کوتاه ها رو تا انتها بافتم. ببینید این تعداد زنجیره که ما زدیم که روش پایه کوتاه بافتیم باید به اندازه این قسمت باشه، یعنی به اندازه گوشه به گوشه این قسمت باید روی این قسمت قرار بگیره. خب من الان کوچیک‌تر بافتم. خب الان دیگه این کاری رو که برای آستین بافتی رو که برای آستین انجامش دادیم روی این تیکه هم انجام میدیم. برای آستین ابتدا 2 رج من به صورت هر تعداد پایه ای رو دارم به صورت پایه بلند میبافم، 1 زنجیره میزنم و 2 رجو به وسیله به شکل پایه بلند میبافم. خب این رجو تا انتها پایه بلند میبافم و 1 رج دیگه پایه بلند رو برمیگردم، یعنی 2 رج پایه بلند میبافم. خب من 2 رج پایه بلند رو بافتم. الان برای آستین توی هر رج از تعداد پایه ها کم میکردیم که هم بلندی آستین بافته بشه و هم از تعداد پایه ها کم بشه تا این قسمت برسیم به اندازه 1/2 دور مچ. خب این قسمت این پایه دومی با این پایه سومی با هم دیگه یکی میشه به این شکل. خب پایه ها رو میبافیم
میایم در انتها این دو تا پایه رو با هم یکی میکنیم و توی هر رج از تعداد پایه ها کم میکنیم که هم بلندی آستین بافته بشه و همین این قسمت برسیم به اندازه 1/2 دور مچ که اندازه 7 سانتی متر هست. برای من 12 تا پایه شده. خب به این شکل این دو تا تیکه روی همدیگه قرار میگیره و اندازه دور مچ رو تشکیل میده. حالا اگر شما به اندازه دور مچ رسیدین و احساس کردین که اندازه آستینتون هنوز به بلندی اندازه آستین نرسیدین، میان این قسمت دیگه از تعداد پایه ها کم نمی کنیم و چند رج دیگه می بافین که بلندی آستین بافته بشه. بلندی آستین برای بچه 3 ماهه 15 سانتی متر هست. شما میتونید همین اندازه هایی که من گفتم 2 سانتی متر بهش اضافه کنید که لباس یه خورده گشادتر باشه و بچه توی لباس راحت تر باشه. خب اگر خواستید برای سایز 6 ماهه ببافین، بلندی آستین رو 17 سانتی متر ببافین. هر سایزی شما میخواین بلندتر ببافین، شما 2 سانتی متر به اندازه 3 ماهه اضافه میکنید و سایز بزرگتر رو میبافین. خب الان دیگه همه تیکه ها آماده هست. ما باید به هم دیگه بست بزنیم. نحوه زدن بست، ببینید تمام تیکه ها گوشه به گوشه میذاریم روی همدیگه و این قسمت دور تا دور رو همچنین قسمت شلوار رو بست میزنیم. توی قسمت شلوار، قسمت جلو این تیکه من میخوام برای اینکه لباس راحت تر تو تن بچه بره توی قسمت شلوار هم یه خورده باز باشه. بنابراین قسمت شلوار من نصف قسمت شلوار رو بست میزنم و نصف دیگه شو میذارم برای اینکه باز باشه و لباس راحت تر تو تن بچه بره. خب نحوه زدن بست، شما به یکی از گوشه ها نخ و بست میزنید. من اول این قسمت آستین رو میخوام به هم بست بزنیم. توی این گوشه نخ و بست میزنم. خب تیکه رو گذاشتم روی هم دیگه، نخ و بست زدم. برای شروع کار 2 تا زنجیره میزنم و کنار این 2 تا زنجیره 2 تا تیکه روی هم دیگه و 2 تا پایه بلند کنارش میبافم. 1 و 2 به این شکل. خب میرم توی قسمت بعدی این 2 تا تیکه رو با هم دیگه میگیرم و یک بست میزنم به این شکل. خب باز میرم توی خونه بعدی و ابتدا یک پایه کوتاه، 2 تا زنجیره و 2 تا پایه بلند کنارش. 1 و 2. کار تکرار میشه. میرم توی خونه بعدی، یک پایه بست میزنم به این شکل و باز میرم توی خونه بعدی، ابتدا یک پایه کوتاه، 2 تا زنجیره و 2 تا پایه بلند. خونه بعدی یک بست، خونه بعدی ابتدا پایه کوتاه، 2 تا زنجیره و 2 تا پایه بلند. ببینید حاشیه بافت ما بست که زدیم یه همچی بافتی برای ما شکل میگیره. خب شما دور تا دور رو به وسیله این بستی که گفتم، این بافتی که گفتم، قسمت های شلوار و قسمت های آستین، اون قسمت هایی که باید بست بخوره رو دور تا دور بست میزنیم. خب من دور تا دور رو بست زدم، هم قسمت آستین ها هم قسمت شلوار. این قسمت شلوار ببینید، این قسمت شلوار نصفش رو بست زدم و نصف دیگرش رو گذاشتم برای اینکه گفتم لباس راحت تر به تن بچه بره. این هم شلوار ما. خب حالا ببینید قسمت آستین شما میتونید به این صورت بسته ببافید، هم میتونید این قسمت چند رجو به صورت کشباف ببافین که سراسیم باز باشه. حالا اگر خواستین کشباف ببافین که کشباف میبافین، اگر خواستین شبیه این قسمت به صورت بسته ببافین، به این شکل شما باید اینو ببافین. خب من نخو این قسمت بست میزنم، نخو بست زدم، 3 تا زنجیره و الان روی سر تعداد پایه‌ای که برای این قسمت سرآستین داریم به صورت پایه بلند دور تا دور رو میبافیم. روی سر هر کدوم از پایه ها یک پایه بلند به این شکل. ببینید سرآستین رو روی سر پایه ها تا انتها به صورت پایه بلند میبافیم. خب من پایه بلندا رو تا انتها بافتم. در انتها روی سومین زنجیره از پایه اول بست میزنم به این شکل. خب این قسمت یک زنجیره میزنم و
نخو این قسمت یکم بلندتر کات میکنم. این نخو از لابلای تمام این پایه ها، ببینید این گندمی بالای بافت رو میگیریم و این نخو از بالا به این شکل از توی پایه ها رد میکنیم. پایه بعدی گندمی بالای بافت رو میگیریم و نخو از توی این پایه ها رد میکنیم به این شکل. دور تا دور این نخو از بالای این گندمی بالای بافت نخو رد میکنیم. خب نخو تا انتها که لابلای بافتتون رد کردین به این صورت میکشین که بالای بافت محکم بشه و همه این پایه ها به نخ کشیده بشه. اینو محکم میکشیم که این قسمت بسته بشه و با 2 تا بست نخو محکم میکنم به این شکل. الان ببینید بالای این آستین، انتهای آستینمون به این صورت به هم کشیده میشه. من قسمت های پاچه شلوار و همچنین 2 تا آستین رو به این شکل بستم. خب بعد از این که الان لباس ما دیگه کامل هست، کلاه لباس رو بافتیم، آستینای لباس رو به این شکل انتهاشو به نخ کشیدیم، همچنین قسمت شلوار دیگه تقریبا لباس ما آماده هست. الان میرسیم به قسمت این قسمت که باید باز باشه و دکمه بخوره. شما این قسمت روی تمام پایه ها، روی تمام این پایه ها پایه کوتاه میزنید توی این قسمت ها تا این گوشه 2 رجو به صورت پایه کوتاه میبافید که این قسمت حاشیه این لباستون مرتب و صاف باشه. و میتونید از این لابلای این پایه ها ببینید به صورت باز هست دیگه، به عنوان جا دکمه ازش استفاده کنید. دکمه این قسمت میخوره و این برمیگرده به روی دکمه و دکمه ها از جا دکمه هم گفتم از لابلای این پایه ها میتونید ازش استفاده کنید. خب الان ما باید قسمت، ببینید این قسمت صورتک خرسی و گوش ها و همچنین قسمت پنجه ها را ببافین. اول من میخوام این قسمت پنجه ها را ببافین. تمام قسمت ها از این دایره های بزرگ و کوچیک تشکیل شده. خب برای بافتن قسمت پنجه به این شکل ما میبافیم. خب قسمت پنجه برای بافتن این دایره بزرگ ابتدا نخو به این شکل میپیچم دور انگشت، یک حلقه جادویی میزنم. 3 تا زنجیره میزنن که یک پایه بلند حساب میشه و کنار این 3 تا زنجیره 11 تا پایه بلند میبافم که با اون 3 تا زنجیره ابتدای کار ما درون حلقه 12 تا پایه بلند داشته باشیم. خب تا انتها میبافم. پایه بلندا رو که بافتم این نخو میکشم که حلقه ما بسته بشه و این قسمت روی 3مین زنجیره از پایه اول بست میزنم به این شکل. خب برای رج دوم 2 تا زنجیره میزنم که یک پایه متوسط هست و الان روی سر پایه ها گندمی بافت رو میگیرم و روی هر پایه 2 تا پایه متوسط میبافم. پایه بعدی صورت پایه متوسط و 2 تا پایه متوسط. الان پایه بعدی و 2 تا پایه متوسط. به این شکل روی سر هر کدوم از پایه ها 2 تا پایه متوسط میبافم تا انتها. خب تا انتها بافتم روی سر هر کدوم از پایه ها 2 تا پایه متوسط و تا انتها 24 تا پایه متوسط توی رج دوم داریم. خب این از دایره بزرگ. حالا برای بافت دایره کوچیک، برای دایره کوچیک یک حلقه جادویی، 3 تا زنجیره و 11 تا پایه بلند میبافم. ببخشید 11 تا پایه متوسط. 2 تا زنجیره میزنم ابتدای کار و 11 تا پایه متوسط. خب که جمعاً 12 تا پایه متوسط توی حلقه داشته باشم. به این شکل ببینید یک حلقه جادویی و 12 تا پایه متوسط توی حلقه داریم. این از دایره بزرگ ما. خب بعد از اینکه دایره های قسمت پنجه رو بافتیم میرسیم
این قسمت برای گوشهای کلاهمون. خب برای گوشهای کلاه ما دیگه دایره رو به صورت کامل نمی بافیم، یه نیم دایره می بافیم. برای این کار ابتدایی حلقه جادویی میزنم به این شکل. حلقه جادویی 3 تا زنجیره به عنوان شروع و کنارش 11 تا پایه بلند میزنم که 12 تا پایه بلند توی حلقه داشته باشیم. خب تا انتها میبافم. خب من پایه ها رو بافتم. حالا این قسمت ما دیگه به ابتدای باف بست نمیزنیم. ببینید یه خورده نخو میکشین که حلقه یکم بازتر باشه. خب محکم نمیکشیم. این قسمت نخو رنگش عوض میکنم به این شکل. 3 تا زنجیره بافت و بر میگردونم. الان روی سر هر کدوم از پایه ها 2 تا پایه بلند میبافم به این شکل. پایه بعدی به صورت 2 تا پایه بلند. خب تا انتها این کار رو تکرار میکنیم که این نیم دایره گوش بافته بشه. خب تا انتها ادامه بدیم. خب پایه ها رو تا انتها بافتم. الان ببینید این یک نیم دایره هست برای گوش خرس ما. حالا روی این پایه ها برای اینکه این قسمت مرتب بشه پایه کوتاه می بافم. 1 2. پایه بعدی 1 2. این وسط هم 1 پایه کوتاه و اینجا باز روی هر پایه 2 تا پایه کوتاه میزنم. خب 1 و 2. الان ببینید نیم دایره ما مرتب شد به این شکل. خب گوشا رو به این شکل میبافیم و با نخ و سوزن به روی کلاه نصب میکنیم به این شکل. شما با نخ و سوزن این گوشها رو روی کلاه میدوزیم. برای قسمت صورت هم همین کار میکنیم. رج اول یه حلقه جادویی 12 تا پایه بلند. رج دوم روی سر هر پایه 2 تا پایه بلند، 24 تا پایه بلند داریم. رج سوم باز 1 در میون به تعداد پایه هامون اضافه میشه. رج سوم 36 تا پایه بلند و این دایره برای قسمت صورت خرسی هم میبافیم. همین قسمت هم برای قسمت وسط. قسمت وسط من 5 رج بافتم. به صورت گرد بافی به تعداد پایه هاتون اضافه میکنید و این قسمت برای صورت خرس برای قسمت جلو یه خورده بزرگتر دایره رو میبافیم. خب تمام این قسمت پنجه، قسمت صورت و قسمت گوش خرس رو با نخ و سوزن به روی لباستون میبافین، میدوزین. خب امیدوارم که از آموزش راضی باشین. حالا من این تیکه ها رو روی لباسم با نخ و سوزن میدوزم و به شما نشون بدن که در انتها لباس ما به چه شکلی هست. این لباس زیبای ما که چقدر قشنگ و ناز شده. کلاه لباس این قسمت یقه لباس میفته که به راحتی تن بچه میره. من جا دکمه شد تا قسمت شلوار زدم. یه لباس بسیار زیبا و راحت. امیدوارم که از آموزش راضی باشین، ببافین و از بافتش لذت ببرین. تا یه آموزش دیگه که باز در خدمت شما باشم، همه شما رو به خدای بزرگ و مهربون میسپارم. خدا نگهدار.